سلام دوستان عزیز، امروز می‌خوایم پروژه کایت ایرای رو شروع کنیم و نسخه دوم تستنتش یعنی سیزن 2 تستنتش تایید شده و 2 روز پیش شروع شده. ما می‌خوایم از سیزن 2 وارد این کایت ایای بشیم. تعداد کسایی که از این پروژه حمایت کردن بالا، سرمایه‌گذاری $10 میلیون و اینم شرکتایی که پشت این پروژه هستن و حمایتش میکنن. کایت یا یک اکوسیستم غیر متمرکزه که بلاکچین بهینه شده برای برنامه‌های AI میسازه. هدف ایجاد اقتصاد عادلانه برای داده، مدل و عامل‌های هوش مصنوعی. اینجا هم اگه نگاه کنید به صورت خلاصه نوشته که چی هست. ممکنه بین کایت AI و کیتو AI اشتباه کنید. کیتو AI ایردراپ فعلی داشته، سرمایه‌گذار مشخص، در حالی که کایت AI پروژه‌ای متفاوته. حالا می‌ریم نحوه ماین کایت AI رو داشته باشیم. وارد وبسایت می‌ریم نحوه ماین کایت AI رو داشته باشیم. وارد وبسایتش که میشید یه همچین صفحه میاد. اینجا کنتینیو رو میزنید، اینجا کنتینیو رو میزنید و اینجا ازتون سوال خواهد پرسید. اینجا توضیح ریز در مورد کایت AI داده. کایت is fundamentally layer 1 blockchain protocol. پس اینجا blockchain protocol layer 1 بلاکچین فور AI برای AI استفاده میشه. کایت AI یک بلاکچین پروتکل برای اکوسیستم های AI یا هوش مصنوعی است. روی سابمیت کلیک میکنید و میرید مرحله بعدی. در مرحله بعدی یه سوال دیگه پرسیده که روی چه بلاکچینی؟ روی بلاکچین آوالانچ. روی سابمیت میزنید. کایت AI introduce proof of attribute intelligence. میگه هدف کایت AI چیه؟ میگه کایت AI introduce proof of attributed intelligence to address the lack of transparency in AI model training. میگه اون شفافیت کافی در ترینینگ یا تعلیم دادن هوش مصنوعی وجود نداره و کایت AI میخواد این شفافیت رو ایجاد بکنه. And unbalanced incentives in traditional blockchain systems. یعنی کسایی که از بلاکچینش استفاده میکنن بهشون به اندازه کافی جوایز در نظر بگیره. This contrasts with the chains like Ethereum that focus on only validator payments. که مثل اتریوم سویی نیست. این میخواد واقعا ارزش قائل بشه برای کسایی که دارن استفاده میکنن، جوایزی در نظر بگیره. ریوارد. To reduce transaction fees, to increase the speed, to ensure transparent, to replace traditional. خب اینجا میخواد ترانسپرنت همون شفافیت ایجاد کنه. باز روی سابمیت میزنید و میرید مرحله بعدی. خب این یکی سوالم دیگه توضیح نمیدم، همین مدل سابنت بزنید و بعدی اینم که مدل سابنت که انتخاب کردید اومدید اینجا میزان ایکس پی شما رو می‌نویسه و کلیم تست توکن رو میزنید. اینجا میتونید توکن تستی دریافت بکنید از قسمت فاستش و توکن های تستی خودتون میدونید که به چه دردی میخوره. با توکن های تستی میتونید سواب بزنید، یعنی تبدیل رمزرز بزنید، بریج بزنید. این ایردراپ کایت AI ایردراپ جذابیه. چرا؟ چون همین اواخر به 2000 نفری یک NFT داخل دیسکوردش داد. کسایی که داخل دیسکوردش فعال بودن و اون لحظه آنلاین بودن 2000 نفر NFT داد بهشون. هر NFT حدود $250 مثبت $250 قیمت گرفت. پس از این نظر میگم که ایردراپ جذابی هستش و تمام بخشاش رو توی این ویدیو توضیح خواهم داد. خب دوستان یادتون نه حتما جوین کانال تلگرامی ما به اسم شکار از دیجیتال تستنتینا بشید و اینجا آدرسش رو زدم، میتونید جوین بشید. خب برای اینکه توی این ایردراپ شرکت کنید میاد داخل تلگرامیمون و روی این آدرسی که گذاشتم کلیک میکنید و وارد وبسایتش میشید. اینجا که وارد وبسایت شدید مراحل با این پروفسوره یا کریپتو بادی یا شرلوک باید تو هیته اختیاراتش سوال بپرسید. مثلا این میتونید در مورد خود ایردراپ ازش سوال بپرسید. این یکی در مورد قیمت هاست و فاکتورهایی که روی قیمت ها توی کریپتو اثر میذاره. این یکی در مورد تراکنش ها میتونی ازش سوال بپرسی. خلاصه هر کدوم توی یه هیته فعالیت داره. مثلا من از این چند تا سوال پرسیدم و فعلا که امتیازی اضافه نشده، خب احتمالاً اضافه خواهد شد و اینجا میتونی که کلیم تست نت بکنی. فقط این کپچاش یکم دیر میاره، حتما کپچاش رو تیک بزنید و بعد دریافت بکنید. اینجا هم که این کار انجام میدید و وریفای. اینجا نوشته 2 دقیقه طول میکشه که توکنای تستیمون واریز بشن. خب اینجا هم کویز روزانه داره، میتونی اینجا بج رو مینت بکنی. فعلا چون توکن لیست ندارم وارد این قسمت نشدم هنوز و اینجا میتونی بیا کویز میپرسه ازت حلش کنی. What's the key focus for intent asset. اینو کپی میکنی
ولی اینا رو نمیشه کپی کرد. اینا رو یا باید دستی بنویسی و سریع هم میره چت جی پی تی پیستش میکنی و سریع دایرکت NFT تو توکن کانورژن اینجا میای قسمت کویز دایرکت NFT تو توکن کانورژن سابمیتش رو میزنی و در نتیجه میتونی XPش رو دریافت بکنی. بعد از اینکه اولین کویز رو جواب دادی میتونی بری سراغ کویز بعدی. قسمت بعدی توی سایت استیکینگ میتونی واردش بشی و یکی از اینها رو انتخاب میکنی، مثلا این رو انتخاب میکنی و اینجا میای مقداری که میخوای استیک بکنی، چون ما توکن کم داریم الان، مقدار رو اینجا وارد میکنی. قسمت بعدی وارد یه بخشی میشیم به اسم اشوالت، یک محیط وب 3 برای مدیریت سیف اکانت. حساب‌های مانند کیف پول با قرارداد هوشمند که اجازه مدیریت دارایی‌های دیجیتال رو بدون تکیه بر نگهداری متمرکز عمل میکنه. شبیه رابطه، یه نوع رابطه کاربریه، یه نوع رابطه بین شما و دارایی دیجیتالتون. خب اینجا من توصیه نمی‌کنم که والت اصلیتون که داخلش پول زیاد داری بخوای وصلش بکنی به این وبسایت، نه، ولی خب والت تستنتمون رو متصلش می‌کنیم و محلی استیکینگش هم گفته که شما باید حداقل یک کایت استیک بکنید. خب اینجا یک رو انتخاب میکنی، یک توکن، و روی استیک میزنی. حالا اینجا اگه بخوای آن استیکش بکنی، یعنی یک که مال خودته ولی روش سود میاد 9%، و میتونی از اینجا کلیم ریواردز بکنی، روزانه بیا سر بزنی جوایز دریافت بکنی، و یا اگه نیاز داشتی بهش اینجا آن استیک میکنی و از استیک درش میاری. حتما این کار انجام بدید، روزانه بیاد جوایزی دریافت کنید، یه مقدار دیگر استیک بکنید داخل این یکی. مثلا این هیچ سودی نمیده اصلا، به این داخل این استیک نکنید ولی از این یکی استفاده بکنید. و اینجا مثلا ما می‌نویسه که چقدر استیک کردیم. خب بخش بعدیش هم که وارد شدیم این مولتی استیک، همین بخشه که اینجا میتونی کانکتش کنی به متاماسکت. خب چیزی که مشخصه تا الان 10 میلیون نفر توی این ایردراپ شرکت کردن. عدد بزرگیه، ولی خب امیدوارم بیاد و مثل فاروس کرایتریا یا همون معیارهایی رو بذاره که خیلی از افراد رو حذف بکنه و ما بتونیم ایردراپ خوبی بگیریم. نفر 9 میلیونم اینجا، اگه ببینید نفر 9 میلیونم و الان همین الان یه مقدار XP گرفتم. اگه از این بخش نگاه بکنید یه مقدار کمی XP گرفتم. استیکینگ، دیلی کویز، کلیم فاست و کویز بعدیش. اینجا اگه روی اون بذاریم می‌نویسه استیک کوکن و خب اینجا میتونی بیای سایت اشوالت که شدید یه نام کاربری برای خودتون اینجا تعریف میکنید. بعد سلکت نتورک میکنید، نتورک رو میذارید روی کایت ای آی تست نت، مثلا مای کیت والت سیف. خب و اینجا روی نکس میزنید، اینو میزنید روی یک. خب اینجا این حتما روی یک باشه، والتتون هم چک کنید که متصل باشه. بعد روی نکست کلیک میکنید. خب از اونجایی که توکن تستی گرفتیم روی پی ناو میزنید و اینجا روی کرییت اکانت سویچ تو کیت ای آی، یعنی که نتورک یا همون شبکه متاماسک خودتون رو تغییر میدید به کایت ای آی و حالا اینجا روی کرییت اکانت کلیک میکنید. یه مقدار خیلی کمی ازتون کایت کم میکنه. یه تاییدی میاد روی متاماسکتون، کانفرم رو میزنید و اکانتتون اکتیو میشه. یه پیامی میاد تحت این عنوان که your account is ready، اکانت شما آماده است. و این هم که از این بالا میتونید توکن بفرستید به بقیه، آدرسشون رو میگیرید و نیو ترانزکشن رو میزنید. اینجا مقدار رو انتخاب میکنید، اسم فرد رو انتخاب میکنید و امانت رو وارد میکنید و میفرستید بهش. از اینجا میتونی آدرس خودت رو ببینی، اینجا میتونی تراکنشایی که انجام دادی رو ببینی و این 2 کایت هم جایزه داد اینجا و مقدار بالانس هم بالا اومد.
قسمت بعدی هم قسمت بریجش هست که این پایین میتونید ببینید، میتونید بریج بزنید یا پل بزنید. به این شکل که شما میاد اینجا کایت رو انتخاب میکنید، اینجا بیس پولیا رو انتخاب میکنید خودتون. میتونید توکن بیس پولیا بگیرید و اینجوری تبدیل بزنید. بیس پولیا قبلا گفتیم که از کجا بگیرید توکن تستیش رو، یا میتونید کایت رو که گرفتید. الان من 2 تا کایت توی همین ویدیو 3 تا کایت گرفتم که یکیشو استیک کردم، 2 تاش موند. خب اینجا هم کایت رو انتخاب میکنید و مقدارش رو وارد میکنید، مثلا 1/10 و روی کنتینیو کلیک میکنید. فی هم از ما کم نمیکنه، یعنی از توکن تستی کایت فی یا همون هزینه تراکنشی از خود توکن کم نمیکنه. و اینجا یه دونه بریج میزنید و به این شکل تراکنش خودتون رو ثبت میکنید. میتونید روزانه 10 تا هم بریج بزنید. خب این تراکنش هم انجام شد. چند دقیقه بعد میتونید بیاد اینجا یه ریلود بزنید و مقدار XP خودتون رو ببینید که چه مقدار بالا رفته و چه تفاوتی کرده. به همین سادگی من تونستم 2 میلیون نفر توی رنکینگش بیام بالا. مطمئنا خیلی هاشون فیکن، یعنی از 10 میلیون 9 میلیون بیشترش فیکه و طرف میاد مثلا 10 تا 20 اکانت میسازه ولی وقت نمیکنه تا سر بزنه بهشون. پس این موارد رو دقت بکنید. و هنوز مال بریج اضافه نشده به این بخش. یه نیم ساعت دیگه سر بزنید، یه ریلودی بزنید و میبینید که XP شما چقدر بالاتر رفته. میزان XP و اینا رو هم توی اول ویدیو گفتم. هر آپدیتی هم ازش بیاد باز هم توی چنل خواهیم گذاشت. برای کانکت کردن سوشال میدیاش هم از این قسمت وارد میشید و این دوتا رو کانکت میزنید و وریفای میکنید به سادگی. و در ازای ریتوییت کردن و لایک کردنش هم براتون امتیاز میده که اول ویدیو توضیح دادم. حتما چنل تلگرامی ما رو داشته باشید و گوله چنل یوتیوبمون رو بفشارید، عضو یوتیوبمون بشید که از ویدیوهای جدیدمون جا نمونید. موفق و مؤید باشید.